یکی از معایب ماشینی شدن زندگی امروزی و عصر مدرن، کاهش میل جنسی و به وجود اومدن مشکلاتی برای ازدواج، مخصوصاً میل جنسی هست. مشکلاتی مثل اختلال‌های جنسی و کاهش میل جنسی. توی این ویدیو میخوایم غذاهایی رو بهتون معرفی کنیم که باعث سلامتی جنسی شما میشن و این میل رو در انسان افزایش میدن. پس تا آخر این ویدیو از چنل یوتیوبی سلامت مدیا با ما همراه باشید. بدن انسان به طور طبیعی همه هورمون ها رو داره و سیستم اون تنظیم شده است و مثلا میدونه چه هورمونی رو چه زمانی و چه مقداری ترشح کنه. هورمونی که میخوایم در موردش صحبت کنیم تستوسترون هست. این هورمون اگر در بدنی ترشح بشه، چه زن چه مرد فرقی نمیکنه، باعث پدیدار شدن ویژگی‌های مردانه در اون بدن میشه، مثل افزایش میل جنسی، سرعت و قدرت بیشتر عضلات، افزایش توانایی تفکر و خلاقیت و خیلی چیزای دیگه. حالا که فهمیدین هورمون تستوسترون چی هست و چه کارایی میکنه، قبل اینکه بهتون غذاهای افزایش دهنده میل جنسی رو معرفی کنم، باید چند تا نکته مهم رو بدونیم. مورد اول، خواب کافی خیلی برای سلامتی مهمه و به میل جنسی هم مربوط میشه و میتونیم با خواب کافی تقویتش کنیم و یا با بیخوابی کاهشش بدیم و بهش ضربه بزنیم. ما یه ویدیو در مورد کیفیت خواب و خواب بهتر ساختیم، شما میتونید اون رو اینجا مشاهده کنید. مورد دوم، غذاهایی که قند دارن و خیلی شیرینن و کربوهیدرات زیادی دارن باید به اندازه مصرف بشن، چون یکی از پیامدهای زیاده روی در مصرف اونها کاهش میل جنسی هست. و نکته آخر، الکل و لبنیات و آب تصفیه نشده و قهوه در صورت مصرف زیاد میتونن به نوعی باعث کاهش میل جنسی بشن. و حالا بریم سراغ اصل مطلب. تره، پیاز و شاهی. مصرف سبزی‌هایی مثل تره، پیاز و شاهی برای افزایش میل جنسی خیلی مفیدن. استفاده از گوشت گوسفند، میگو، زنجبیل، شلغم، هویج، نخود و لوبیا برای رفع بیمیلی ناشی از سردی مزاج توصیه میشه. خوردن تخم مرغ عسلی به صورتی که سفیده اون کاملا پخته باشه هم برای این مشکل مفید هست. مارچوبه یک گیاه خوشمزه است که سرشار از ویتامین هاست و نقش کلیدی در ساخت هورمون ها داره. موز، این میوه شامل آنزیمی برای تقویت میل جنسی در مردان هست. علاوه بر این درد مفاصل رو هم کاهش میده. انجیر به دلیل برخورداری از مقادیر بالای اسیدهای آمینه میل جنسی رو شعله ور میکنه و در طب سنتی از این ماده به عنوان تقویت کننده قوای جنسی نام برده شده. کرفس باعث آزاد شدن هورمونی در عرق و بوی بدن مردان میشه که زنان رو به خودش جذب میکنه. اسفناج و سایر سبزیجات سبزبرگ به خصوص بروکلی برای افزایش و قوای میل جنسی مؤثرند. محققان دانشگاه هاروارد بعد از انجام مطالعات بر روی 46,000 مرد به نتیجه مثبت در عملکرد این مواد غذایی در افزایش میل جنسی پی بردند. سیر در افزایش میل جنسی مؤثر هست. البته بوی بد سیر رو میتونید با خوردن سیب از بین ببرید، اما هرگز از خوردن سیر صرف نظر نکنید، چرا که سیر با افزایش جریان خون در اندامهای جنسی موجب تقویت قوای جنسی شما میشه. صدف حاوی روی بسیار بالا برای تولید تستوسترون در مردان هست. مغزها و دانه‌های روغنی، از فواید این دانه‌ها هرچی بگم کمه، چون باعث سلامتی قلب، پوست و مو میشن و هم سبب افزایش میل جنسی، البته با رعایت احتیاط و اعتدال در مصرف. یه منبع فوق‌العاده از گلوتامین، نوعی سوخت سلولی هست که میتونه کارایی دستگاه ایمنی بدن رو هم بهبود ببخشه. اگر تنها مقدار کمی جگر به رژیم غذایی خودتون
اضافه کنید از انرژی بالایی برخوردار خواهید بود. میوه‌هایی مثل هلو، پرتقال، انگور و از این قبیل میوه‌ها که دارای ویتامین C هستند یک محرک خوب برای افزایش میل جنسی محسوب میشن. توت‌ها و میوه‌های جنگلی هم مؤثرند. دارچین برای تحریک میل جنسی خانم‌ها. مصرف دارچین به مقدار کم و به شکل‌های مختلف در غذاها و نوشیدنی‌ها میتونه مفید باشه برای میل جنسی. فلفل‌ها برای افزایش اسپرم و میل جنسی. یافته‌های محققان حاکی از تأثیر فلفل در تقویت میل جنسی مردان هست. اینم از ویدیوی امروز ما. لطفاً نظراتونو برامون کامنت کنید و این ویدیو رو لایک کنید. خوشحال میشیم اگر چنل رو سابسکرایب کنید. تا یه ویدیو دیگه از چنل یوتیوبی سلامت مدیا. بدرود.